همین روز میخوام براتون در مورد ایرفویل ها صحبت بکنم. خب همونجور که میدونید ایرفویل ها یکی از اجسامی هستن یا هندسه هایی هستن که در صنعت هواپیمایی و هوافضا بسیار کاربرد دارن. طراحی ایرفویل ها تقریبا 100 سال قدمت داره. شاید از اوایل قرن 20 نامگذاری اینها و ابداع اینها از 1920 اون طرف ها ایجاد شد. و چون اجسام خیلی نازکی هستن، همونجوری که میدونید اجسام نازکی هستن، بحث جدایش در اینها خیلی کنترل شده است، تحت کنترل هست و میتونه ما کمک بکنه که پرواز بکنیم. ایرفویل ها اجسامی بودن که آرزوی بشر رو برای پرواز محقق کردن. ایرفویل سطح مقطع بال هواپیماست، یعنی اگر موقعی که تصور هواپیما خواهید شد، انشاءالله یا شدید، نگاه بکنید به سطح مقطع بال هواپیما، یک چنین سطح مقطعی رو میتونید ببینید. قصد دارم که در چند تا ویدیو شما رو با ایرفویل ها آشنا بکنم. البته داستان خیلی پیچیده است، میشه 30-40 تا ویدیو فقط ضبط کرد. من در حد کلی و شاید کاربردی تر سعی خواهم کرد معرفی رو انجام بدم. ولی قبل از اون در مورد نامگذاری ایرفویل ها میخوام براتون صحبت بکنم و خصوصیاتش. خصوصیات یک ایرفویل چی هست؟ برای اینکه من این وقتی به این ایرفویل نگاه میکنم، قسمت‌های مختلف سطح مقطع بال هواپیما اسمشون چیه؟ خب نزدیک 7 تا من براتون اینجا نامگذاری کردم. یکی نقطه جلویش هست که بهش میگیم لیدینگ ایج، نقطه انتهایش هست که تریلینگ ایج گفته میشه. شماره 3 خط مستقیمی است که لیدینگ ایج رو به تریلینگ ایج متصل میکنه، بهش کورد لاین یا خط بتر گفته میشه که طولش هم کورد لنگس هست. شماره 4 اسپن هست که عمود طول بال عمود بر تخت است. یعنی حالا من سبودی سعی کردم رسم کنم، اینو اکسترول کنیم به سمت داخل، طول بال رو بهش اسپن بال گفته میشه. شماره 5 خطی است که وسط ضخامت بال رو به هم متصل میکنه، خطچی رو بهش میگن کمبر لاین. شماره 6 ضخامت باله، همونجوری که از ضخامت صفر شروع شده، بزرگ شده و بعد دوباره کوچیک شده، رسیده دوباره به صفر. وسط ضخامت ها رو اگر به هم متصل کنید کمبرلاین ایجاد خواهد شد. و بعد اچ هیت هست، ارتفاع کمبرلاین از کوردلاین، یعنی فاصله این دوتا رو از هم دیگه اگر نگاه بکنید یه فاصله دارن که از صفر دوباره شروع میشه به صفر تموم میشه. این 7 تا کمیت رو یکم براتون میخوام معرفی کنم. اولا اینکه لیدینگ ایج نقطه جلویی بال هست، نقطه ایست در پیشانی بال که میتونه استگنیشن پوینت هم باشه. دوستان استگنیشن پوینت یک کمیت فیزیکیه، یعنی تابعی است از جریانی که روش میاد. اما لیدینگ ایج یک خاصیت هندسی، اصلا ربطی به جریان نداره. زمانی که زاویه حمله صفر باشه اینا رو هم منطبقن، اما اگه جریان از پایین بیاد، برای مثال جریانی که از اینجا میاد، نقطه سکونش به سمت پایین بال منحرف خواهد شد. پس فرق استگنیشن پوینت با لیدینگ ایج این هستش که لیدینگ ایج خاصیت هندسیه، هم ما اینجا میکشیم بگیم لیدینگ ایج، اما استگنیشن پوینت تابع زاویه حمله و جریانی است که روی بال حرکت میکنه. بعدی تریلینگ ایج هست که در انتهای بال همجوری میگه لبست، تریلینگ پوینت نیست، یک لبست، این هم یک لبست، یعنی لبه انتهایی بال و لبه جلوی بال که از هم حضور شما که خب شارپ هم هست، همجوری خیلی تیزه، یک نقطه انتهایی تیز داره که حالا بر بحث جریان های پتانسیل هول ایرفویل ها که از مدل لاپلاس استفاده میشه اون داستان ها، در مورد اون شارپنسش صحبت میشه که چرا تیز هست. بلا سومی کورد لاین هست، همونجوری گفتم محل اتصاله، با یک خط خطکش بردارید این دوتا رو با یک خط مستقیم هم وصل بکنید. کورد لاین خیلی اهمیت داره چون طول مشخصه بال هست. خب ما در ایرفویل ها طول مشخصه نداریم، یعنی شما بگید خب مثلا کدوم اینا تو اصلا طول مشخصه ای وجود نداره، پس میایم خودمون تعریف میکنیم که فاصله بین لیدینگ ایج و تریلینگ ایج با یک خط مستقیم بهش میگیم کورد لنگث، یک طول مشخصه بال هست. اگر ریبوت سازی بخوایم انجام بدیم، ریموزی بخوایم تعریف کنیم، همش به کمک سی هم نشون داده میشه با طول بتر بال نمایش خواهد داد. یکی از کمیاتهایی که برای ما کمک میکنه که اعداد بی بود رو تعریف بکنیم یا اندازه بال بزرگ و کوچیک بشه، یعنی همه بالها با هم متشابهن، فقط به واسطه طول بتر همون هی بزرگ میشه یا کوچیک میشه. شکلای هندسی که بزرگ مثل عکسایی که تو ورد شما از گوشش میگیرید بزرگ کوچیکش میکنید، اینجوری است. بالها رو به واسطه کورد لنگثشون میشه بزرگ کوچیک کرد، ولی پترنش الگوش شکلش ثابت باقی میمونه.
اسپنش هست که همونجوری گفتم توریست عموده و کاغذ به سمت داخل که با بینشون میدن. مساحت مشخصه ای فویل ها حاصل ضرب طول اسپنشون هست در کردشون هست. پس اگه شما قصد ضریب لیفت ترین کنید، اون مخرج نیازمند مساحت مشخصه هستید. مساحت مشخصه حاصل ضرب سی در بی هست. اما اگه طول مشخصه خواستید مثلا رینوز خواستید تعریف کنید، از کورد لینگز استفاده خواهید کرد. نکته بعدی اینه که در دیده باشید اگر هواپیما ها رو، طول بطرشون در راستای اسپن ثابت نیست. یعنی شما نوک بالا اگر نگاه بکنید بطرش کوچیکتره، هر چقدر که میره به سمت بدنه فیوزلاگ به اونجا نزدیک میشه بطر بزرگ میشه. علت این پهن شدن بال هر چقدر که نزدیک میشه به بدنه، بحث مکانیکی است، بحث آیرودینامیکی نداره. همونجوری که صدها هر چقدر میان پایین پهن تر میشن، چون باید پایینش مقاوم تر و چون گشتاور بیشتری بهش وارد میشه، و همون در این بال هم هر چقدر که به سمت خود بدن نزدیک میشه باید کلفتر باشه که بتونه مومنتی که ایجاد میشه رو تحمل بکنه. دوستان در طراحی دقت کنید، ما اصولا هیچ وقت طراحیمون صرفا آیرودینامیکی نیست و صرفا مکانیکی نیست، طراحی های الکتریکی هم باید در نظر گرفته بشه. طراحی مثلا شما میدونید که پنجره های هواپیما هیچ وقت به صورت نکتی ساخته نمیشه، همشون یک فیلتی دارن به صورت گردی دارن، این برای تمرکز تنش هست دیگه، چون در سرعت های بسیار بالا تنشی که به سازه وارد میشه بسیار بالاست، پس تمرکز تنش در اونجا ممکنه باعث ایجاد ترک اوجت های از دست بشه. که بخاطر هم دقت کنید ما هیچ وقت یک بودی طراحی نمیکنیم. اسپنش هست که حاصل بی نشون میدیم، حاصل ضرب بی در سی هست. بعدی شماره 5 کمبرلاین هست که محل اتصال وسط ضخامت ها هست. همونجوری که میدونید این وسط ها اگر از صفر شروع میشه به صفر هم در لیدینگ ایج صفره، تو تریدینگ ایج هم دقیقا دوباره میرسه به ضخامت به صفر میرسه، در اینجا وسط صفر هم میشه صفر دیگه. این ضخامت صفر به ضخامت صفر با یه خطی وصل میشه که بهش کمبرلاین میگن. دوستان عزیزم کمبرلاین مهمترین خطی است که در تعیین رفتار آیرودینامیکی بال داره نقش ایفا میکنه. یعنی شما اگه بخواید اصاله و چکیده یک بالی رو فقط با یه خط نشون بدید، اون خط کمبرلاینش هست. کورد لنگس هم مهمه ولی اون در میبوسازی و بحثای اندازه بال و اینا مهمه، ولی رفتار آیرودینامیکی ضریب درگش چقدر، ضریب لیفت چقدر، سی ال ماکسیمومش چقدر، حالا من ادامه از خواهم کرد اینا رو، اصلا خود ضریب لیفت مقدارش چقدر، اینکه این در چه زاویه استال میکنه، خصوصیات استالش چجوریه، آیا ضعیفه پور میگم بهش یا خوبه فلان، همه اینها وابسته به این هست. این قوز ایرفویل هست، این شکل ایرفویل وابسته به، چون ایرفویل قول کمبرلاین خودش ساخته میشه، یه ضخامتی بهش اضافه میشه و میشه ایرفویل. اگر این خط خیلی قوزش زیاد باشه خب سریعا استال انجام میشه. مثلا اگر بال شما اینجوری باشه کمبرلاینش، مثلا یه چنین چیزی باشه در اون صورت سریعا استال خواهد کرد، خب اصلا خوب نیست. اگه قوزش کم باشه بال شما اصلا متوازن، فرض کنید که اصلا قوز نداشته باشه، یعنی خط صاف باشه، یعنی شما اگر از تریدینگ ایج به لیدینگ ایج متصل کنید یه خط صاف بشه، ما این کار قبلا کردیم، وقت زمانی که این قوز نداشته باشه و خط مستقیم باشه در حقیقت کمبرلاین شما همون کورد لاینه. در چه صورتی کمبرلاین شما همون کورد لاین هست؟ وقتی که بال شما یک بال متقارن باشه. در بال های متقارن چون وسط ضخامت ها را اگر به هم وصل کنید، من سعی کردم متقارن وصل کنم، وسط ضخامت ها را اگر به هم وصل کنید همون کورد لاین خواهد شد. پس کورد لاین شماره 3 و شماره 5 در بال های متقارن رو هم منطبق هستن. خب این باعث میشه که ضریب لیفت شما در زاویه حمله صفر صفر باشه، چون متقارن بالا پایینش یکسان میشه و ضریب لیفت ایجاد نمیشه. در بال های متقارن که کمبرلاین و کورد لنگز کورد لاین رو هم منطبق هستن، شما حتما باید زاویه حمله بدید به بال، که خب این یه موقع بحث رو پیچیده میکنه، بحث استالی یاد بشه دوباره، ولی داستانی که هست خب ساختش راحت تره و اصلا در مورد این در ادامه صحبت خواهم کرد. پس نکته بعد مهم این شد که کمبرلاین اصاره و چکیده رفتار آیرودینامیکی بال هست، چه از دیدگاه جدایش، چه از دیدگاه نیروی لیفت، عدم تعارم و الاخر. شماره 6 تیکنسش هست. خب ما ایرفویل ها رو به عنوان اجسام نازک میشناسیم. حالا من در بحث کنترل لای مرزی دو تیکه کردیم. گفتیم یکی اجسام نازک هستن، یکی اجسام کلفت هستن. اجسام نازک مثالی که من واسهتون زدم ایرفویل بود. مثلا صفحه تخت بود، اینا هست. چه زمان نازک هست؟ وقتی از تیکنسی که عرض کردم از صفر شروع میشه به صفر میرسه، این اول بزرگ میشه یه جای ماکسیمم، دوباره کوچیک میشه و به صفر خواهد رسید. این خیلی مقدار کوچکتری نسبت در قیاس با طول مشخصه که کورد
لنز هست داشته باشه. در اصل میگیم بالون نازکه، ایروفویل دیگه اسمش هم میشه، یه فویلیه که داخل هواست، فویل یه چیز نازکی میشه دیگه. بخاطر همین ما ضخامت های بال رو اگر دیده باشید واقعا اینجوری هست، ضخامت بال در قیاس با طولش کورد لنگثش خیلی مقدار کوچیکه. اگه کلوف باشه باز بحث جدایش ایجاد میشه. فرض کنیم داریم البته مثلا این فویل های اینجوری توپل داریم، توپل خیلی خب این دوباره بحث ایجاد میشه که اینجا جدایش ممکنه ایجاد بشه دیگه. اصلا جسم شما جسم نازک نیست و سناخته که راجع بهش میشه بعدا صحبت. و کمیت آخر هیت هست که فاصله اختلاف کمبر لاین هست از کورد لاین. همونجور که عرض کردم اگر بال شما متقارن باشد کورد لاین و کمبر لاین هم منطبق خواهند شد. در اون صورت اچ صفر میشه همه جا، یعنی اچ اینجا صفره چون از یه جا شروع شدن فاصله گرفتن، یه ماکسیمومی داشته دوباره همگرا شده تا به صفر رسیده. اچ از صفر شروع میشه تا صفر. اگر بال شما متقارن باشد در آن صورت اچ همه جا صفر. محل پیکش هم که حسن رو وقتی چیزی صفر باشه اصلا پیک نداره که. پس در بالهای غیر متقارن اچ یک پیک داره، از صفر شروع میشه به پیکش میرسه دوباره به صفر برگرده طبیعتا، پس یه جای پیک داره چون از صفر به صفر کمیت مثبت هم هست پیوسته هم هست دیگه. ولی در بالهای متقارن همه جا مقدار صفر اصلا پیکی نداره دیگه. خب این اصاله و چکیده جریان مول ایفوی بود. دوستان به بالا دستش میگن آف استریم یا فری استریم، جریانی که میاد روی ایفوی بالا دست یا جریان آزاد. قسمت پایینش رو لی ساید بهش میگن LEE لی ساید، یا دان استریم میگن پایین دست. یادش شعر سورانس دبری بودم شاید در بالا دست، من در بالا دست همیشه ورودیه، پایین دست همیشه خروجی، یا ویک جریان گفته میشه بهش، دنباله جریان گفته میشه و اینها اسامی است که برعکس وجود داره. زاویه حمله طبق تعریف زاویه بین وتر هست و بردار سرعت بالا دست. اگه بردار سرعت بالا دست رو افقی در نظر بگیریم زاویه حمله تعریف چون توی مشخصه ما طور وتر هست، وتر ما زاویه‌اش با بردار سرعت بالا دست رو زاویه حمله میگیم که خیلی کمیت مهمی است. من در مورد زاویه حمله یک ویدیوی جدایی ضبط کردم. دوستان عزیزم در ادامه قسمت قبل که در مورد ایرفوی ها واسطتون صحبت کردم و خصوصیات و پارامترهای مختلفی که روی یک ایرفوی هست از جمله لیدینگ ایج، تریلینگ ایج، کورد لنگس، هیت، ثیکنس، سپن و کمبرلاین رو براتون معرفی کردم. اینجا راست چند نکته تکمیلی عرض کنم و از جمله در مورد نامگذاری و پارامترهای مهمی که برای یک ایرفوی مطرح هست رو خواهم گفت بهتون. یعنی اولا چجوری ما ایرفوی ها رو نامگذاری میکنیم که خیلی مهمه تو مقاله های شما خیلی اینا میبینید که ناکا 24 15 ناکا 23 12 ببین این نامگذاری چیه. بعد اون یه ایرفوی خوب یعنی چی، به چی میگن یه ایرفوی خوب، این موارد رو هم دیگه مطرح کنیم. اصولا ما در مورد نامگذاری ایرفوی ها این چهار دسته مختلفی که اینجا میبینید رو ما معمولا داریم که مراجع مختلف. یک سریشون 4 دیجیت سری هستن، یعنی سری که از 4 تا دیجیت استفاده میشه برای نامگذاری، مثل ناکا 24 15 24 12 20 12 20 16. اینا چون 4 تا دیجیت 4 تا رقم اینجا شما میبینید به اینا میگن 4 دیجیت سری، سری 4 رقمی. سال 1920 تا 1930 ناسا اینها رو اولین بار دستبندی کرد، ناکا سی ای ناکا 24 15. یه سری 5 رقمه هست، یعنی از 5 تا رقم استفاده میشه. یک سری modified 4 or 5 digit series هستن که شکل modify شده ای اونا هستن و یک سری هم سری 1 و 6 و 7 و 8 و 16. اینا رو من پیدا کردم. در مورد اینکه اینا چی هستن نمیخوام زیاد واردش بشم، فقط اولی رو به شکل مفصول براتون معرفی خواهم کرد. اون ماورای خودتون اگر واقعا بودید میتونید برید در سرچ بکنید، ان شاءالله یه ماهی رو بهتون یاد دادم. فقط من صرف آشنایی با اولی رو به شکل خیلی مفصول، چون اولین سری و دومین سری این یعنی 4 دیجیت و 5 دیجیت اینها مرسوم ترین و رایج ترین ایرفویل هایی هستن که در صنعت هوایی در حال حاضر داره استفاده میشه. بخاطر همین بیشتر هم شما تو مقاله ها و کتاب های نگاه کنید اکثرا 4 دیجیت میبینید، 5 دیجیت هم مرتبطن هست ولی این پایینی ها خیلی کمتر استفاده میشه ازش. و اینکه حالا ما بحث دوم این هستش که ما اصلا میگیم ایرفویل خوب یعنی چی؟ یه خصوصیات مشخص اینه یه آدم خوب مثلا آدمی خوش اخلاق باشه، خوش لباس باشه، خصوصیاتی که برای یک ایرفویل خوب هست و
مثلا 5 دیجیت بهتر یا 4 دیجیت کدوم اینا بهتر هستن، به اینها محدود میشه. یکی CL هست، خب ایفونی بهتره که ضریب لیفت بیشتری بده. منحنی تغییر ضریب لیفت بر حسب آلفا رو من براتون رسم کردم تو قسمت های قبل که دارن یه پیک هست، این آلفا آلفای استال هست، یه CL ماکسیموم داریم. هر چقدر زاویه استال بیشتر باشه بهتره، هر چقدر CL ماکسیموم بیشتر باشه بهتره، هر چقدر ضریب لیفت در یک زاویه حمله مشخص بیشتر باشه بهتره، یعنی نیروی درایی که بال تولید میکنه بیشتر بوده. پس CL بیشتر بهتره، یکی CL ماکسیموم بیشتر بهتره، یعنی هر بالی یه ماکسیموم ضریب لیفت داره که از اون بیشتر دیگه نمیتونه تولید بکنه. دیگه استال بیهیویرش یا استال کاراکترستیکسش باید بهتر باشه. بعضی هم میگن this AFOL is poor in استال کاراکترستیکس، یعنی خصوصیات استالش ضعیفه. یکی میگن نه این گوده، خوبه، پور داریم، گود داریم. بخاطر همین استالش خوب باشه، یعنی اینکه دیرتر استال بکنه، تو زاویه حمله بالاتری استال بکنه یا مقاومتش در مقابل استال بیشتره، ضریب درگ کمتری داشته باشه، هم در هول هوشمون آپریتینگ کاندیشنش هم خارج از اون، چون بعضی از ریفول هستن که ضریب درک خوبی دارن که هول هوشون زاویه حمله که دارن، اما اگه زاویه حمله شون یکم تغییر بکنه ضریب درکشون یهو افزایش خیلی زیادی میده، این خوب نیست. هم دوست داریم ضریب درک کمتری هول هوشم آپریتینگ کاندیشنمون داشته باشیم، هم اگه به هر دلیلی از اون آپریتینگ کاندیشن فاصله گرفتیم به خاطر شرایط جوی بود یا هر چیز دیگری، ضریب درک ما همچنان یک مقدار قابل قبولی باقی بمونه. بعضی از این ایفول هستن که در نقطه آپریتینگ کاندیشن خیلی خوبن ولی خارج از اون ضعیفن. پس سیدیم هر آفساید اینساید آپریتینگ کاندیشن باید هر دوستش قابل قبول باشه. پیچینگ مومنت اون گشتاوری که ایجاد میشه در پیچینگ، یعنی چرخان گشتاوری که این میچرخونه، خب باید حد ممکن کم باشه که این بال شما دچار اعوجاج نشه و به این صورت نوسان نکنه، گشتاور چرخشی بهش اعمال نشه، این بال الان به این شکل نوسان نکنه. مقاومتش در مقابل رافنس نباید که رافنس حساس باشه، با یک تغییر در رافنس خب یه اتفاق خیلی یهو ضرر خصوصیات آیرودینامیکش تغییر کنه، تا جایی که ممکنه در مقابل تغییرات رافنس بی تفاوت باشه. سنتر آف پرژر موومنت مرکز فشارش نباید تغییر بکنه، تقریبا جای ثابتی بمونه. پرژر پیکس تو منحنی تغییرات فشارش نباید پیک های پرژر داشته باشه، تا جایی که ممکنه پیک ها باید محدودتر باشن، پخشتر باشن، نباید یه جایی هوپر فشار افزایش بده، پیک بده به قول من. اینا خصوصیاتی هستن که خصوصیات آیرودینامیکه یک بال خوب رو به ما بیان میکنه، بال خوب بالی است که اینها رو داشته باشه. در مورد این 4 دیجیت صحبت کنیم یکم بیشتر. ناکاوت 24-15 2-4-15 این رقم اول رو با M نشون میدیم، رقم دوم رو با P نشون میدیم و این دو رقم رو با هم با T نشون میدیم. این 2 و 4 جد مجزا هستن، 15 با همه، یعنی 15 رو یک چیز هست. 2 که M هست نماینده H ماکسیموم هست، یعنی H فاصله بین کورد لاین و کمبر لاین هست، خدشین کمبر لاینه، این خط تو پر کورد لاین یه فاصله دارن که اینجا با هم منطبقن، اینجا هم منطبقن، از صفر فاصله زیاد میشه و بعد دوباره کم میشه به صفر برسه. ماکسیموم فاصله بین این دو خط رو با H ماکسیموم اگر این دو باشد، یعنی ماکسیموم فاصله 2/C است، سی طول کورد لنگز است، یعنی من این طول اگر 2/10 جدا کنم این فاصله 2/10 این مقدار سی است، سی طول مشخص است، طول بطر بطر. ما همیشه همه کمیت هامون رو به صورت کسری از سی نمایش خواهیم داد، یا میتونید سی رو بیارید زیرش بگید اش ماکسیموم تقسیم بر سی که یک عدد بی بوده میشه 2/10. 4 که پی هست نماینده محل ایجاد اچ ماکسیموم هست، پوزیشن نیست که مقدار اچ در اونجا ماکسیموم میشه. وقتی 4 می‌نویسیم یعنی اون جایی که تقریبا چیزی که من کشیدم درسته، این جایی که اچ ماکسیمومه مبدا اونم از لیدینگ اچ هست، فاصله محلی که اچ در اونجا ماکسیموم میشود با لیدینگ اچ 4/10 کلش هست، یعنی چیزی که من کشیدم این فاصله در من 4/10 کل این فاصله هست، محل رخدادش هست. و 15 که با تی نمایش میدیم نماینده تی ماکسیموم هست، یعنی تی ماکسیموم 15/100 15/100 تی چیه؟ تی زخامت باله، این فاصله خودت من رو شکل نشونم، فاصله ساکشن سایت که قسمت بالاست و پرژر سایت که پایینش هست، لبه بالایی و لبه پایینی تی داره، تی دوباره از صفر میاد بزرگ میشه و دوباره به صفر خواهد رسید. T
تی ماکسیمم 15 ثانیه است، یعنی اگر این فاصله که مثلا تو اینجا ماکسیمم هست، این 15 ثانیه این فاصله است. همونجوری که ببینید همه این اعداد یه ممیز دارن، 2 دهم، 4 دهم و 15 ثانیه و 15 ثانیه 30، 2 دهم 30، 4 دهم 30. پس میگیم ناکا 24 15 به این اعدادی که ببینید این معنا رو دارن. علت این که ما اینا رو با این سه تا عدد نمایش میدیم اینه که شما با داشتن این سه تا میتونید هر فویلی که از نوع 4 دیجیت باشه رو رسم کنید. من همه ریاضیشو من نوشتم اینجا. x مختصی است که روی کورد لاین تعمیر میکنه، مبدأش هم لیدینگ اج هست، m به p2 در 2px منها x2، این برای حالتی است که x بین 0 و p باشه. p کجاست؟ p 4 دهم c، یعنی جایی که اچ ماکسیمم درش رخ داده قبلش رو با یه فرمول نمایش میدیم، بعد از اون جایی که اچ ماکسیمم رخ داده رو با یه فرمول دیگه نمایش خواهیم داد. پس این از پی تا سی هست، این یکی از صفر تا پی هست. پی جایی است که اچ ماکسیمم شده است، این یکی میشه ام برای یکی منهای پی بتوانند و یکی منهای دو پی برای دو پی ایکس منهای. فرمول درجه دو هست، چند جمله درجه دو فیت کردیم بهش برای قبلش و برای بعدش. شما با داشتن این سه تا عدد میتونید هر فایلی که 4 دیجیت باشه رو رسم بکنید. فرمول ریاضیش در اختیار شماست. من نکته آخر اینه که اگر باد شما متقارن باشد، یعنی سیمتریک باشد، من سعی کردم که سیمتری رسم بکنم. این لیدینگ اج هست، این تریلینگ اج هست. این خط وسطی که میبینید هم کورد لاینه هم کمبر لاینه. کورد لاین چرا؟ چون من اونها رو با یه خط مستقیم باید وصل کنم. میشه اون کمبر لاین هم وسط زخامت های باده، چون متقارنه وسط زخامت ها میشه همین. پس فاصله بین کمبر لاین و کورد لاین صفر هستش، همه دو تا رو هم منطبق هستن. پس اگه من بخوام بگم که اچ ماکسیمم چنده، شما میگید اچ همه جا صفره، پس ماکسیمومش هم صفره، پس اولین دیجیت شما میشه صفر. بعد بگم کجا ماکسیموم رخ میده، میگید همه جا، یعنی چون اصلا همه جا صفر اصلا ماکسیمومی نداره، پس این هم صفره. پس در این فویل هایی که ناکا 2012 ناکا 2014 این ایفول هایی که 2-0 دارن، اینها از نوع ایفول های متقارن هستن که خصوصیات استال ظریفی دارن، ظریف لیفت کمی تولید میکنن و چندان ایفول های خوبی نیستن، ولی با ارزون قیمت هم ساختشون ساده تره تو هواپیما هایی که برای آتش نشانی و سنپاشی و تفریحی و یه نفر است و دو نفر است و اینا از اینا استفاده میشه. حتما باید زاوی حمله داشته باشن، لیفتشون در زاوی حمله صفر صفره، چون متقارن هستن. دوستان عزیزم شاید دیده باشید که پشت بعضی از این ماشین های سواری کمی لوکس البته، یا پشت ماشین های مسابقه فرمول یک، یک سری ایفول هایی به شکل معکوس و وارونه قرار گرفته. ایفول همیشه قوزش به سمت بالاست، یعنی قوزش رو میگیم به سمت بالا و قسمت مقعرش یا قسمتی که تو رفتگی داره همیشه به سمت پایین. اینجا 180 درجه ما اینو برعکس گذاشتیم، یعنی قوزش رو دادیم به سمت پایین و اون قسمت تو رفتگیش قسمت بالاست. این ایرفویل معکوس که در انتهای ماشین ها نصب میشه بهش اسپویلر گفته میشه. شاید شنیده باشید اسپویلر رو. بخواب در این ویدیو کوتاه در مورد اسپویلر واسهتون صحبت بکنم. هدف از قرار دادن این ایرفویل معکوس در پشت ماشین ها ایجاد نیروی لیفت معکوسه، یا نیروی لیفت منفی. چون وقتی این نیروی لیفت یعنی برا، معمولا نیروی لیفت همیشه به سمت بالاست که بتونه وزنی که به سمت پایین هست رو خونسا بکنه و اون جسم شما از زمین کنده بشه و پرواز بکنه. در کاربرد ماشین های مسابقه هدف از ایجاد این نیروی لیفت معکوس خب طبیعتاً این نیستش که پرواز بکنیم. به شکل معکوس ما داریم این نیروی ایجاد میکنیم که ماشینم رو به سمت جاده فشار بده، یک نیروی رو به سمت پایین. نیروی لیفت معکوس یا نیروی لیفت منفی، نگاتیو لیفت فورس، باید ایجاد بکنه اینها. اولا این چرا این نیروی لیفت منفی ایجاد میکنه؟ چرا وقتی من یک چنین ایرفویل رو به صورت قوزش به سمت پایین هست نیروی لیفت منفی ایجاد میکنه؟ چون وقتی قوزش به سمت پایین باشه، خطوط جریانی که پایین هست رو متراکمش میکنه. شما دارید به واسطه این ایرفویل خط جریان پایین جسم رو متراکم میکنید، به هم نزدیک میکنید. وقتی فاصله خطوط جریان به هم نزدیک بشه، طبق قانون بقای جرم در جریان تراکم ناپذیر، حاصل ضرب سرعت در مساحت میشه ثابت دبیه. اگر فاصله خطوط جریان کم بشه، سرعت بین خطوط جریان افزایش پیدا میکنه. طبق معادله برنولی
که برای خارج لایه مرزی برقرار هست و لایه مرزی خیلی نازکه، خارج لایه مرزی خطبه سرعت زیاد بشه فشار کم میشه. پس شما یک ناحیه ساکشن ساید زیر ریفول ایجاد میکنید که ناحیه کم فشار و این ناحیه پرژر ساید یک ناحیه پرفشار بالا ایجاد میکنید. ناحیه پرفشار اینجاست، ناحیه کم فشار اینجاست، این نیروی لیفت معکوس به سمت پایین ایجاد خواهد کرد. هدف از ایجاد این نیروی لیفت پایداری حرکت ماشین هست. چون شما می‌خواید به سرعت‌های بالاتر برسید، برای اینکه بتونید به سرعت‌های بالاتر برسید، حرکت ماشین باید پایدار باشه. انگاری که یک سرعت یک دستی ماشین رو به سمت جاده فشار میده، این حرکتش پایدارتر میشه، می‌تونه با سرعت‌های بیشتری حرکت بکنه. که البته در مسابقات فرمول 1 شاید چند دهه قبل یک تخلفی انجام شد. یکی از ماشین‌ها بدون اینکه مجوز بگیره از مسئولین برگزار کننده مسابقات، اومد در داخل بدنه ماشین یک ایرفویل معکوس خیلی بزرگ قرار داد. این خود بدنه ماشین هست، همونجوری که می‌بینید اینجا، در داخل بدنه هوایی که از زیرش عبور می‌کنه یا از اطراف ماشین عبور میکنه، از یک دقیقاً انگاری که از اینجا عبور میکنه، یعنی یه شکل بزرگتر از اینو اومد قرار داد داخل خود بدنه ماشین در داخلش ایجاد کرد. این باعث شد که یک نیروی لیفت منفی ایجاد بشه و همین داستانی که اینجا گفتم ایجاد بشه. خب این ماشین بتونه تا سرعت‌های بیشتری حرکت بکنه و به شکل غیرقانونی بتونه مسابقه رو ببره، که البته بعد متوجه شدم ولی سن که الان دیگه به یک طراحی خیلی رایج در ماشین‌های مسابقه ایجاد شده و دیگه جزء تخلف محسوب نمیشه، تا جایی که من مطلع هستم، تخصص من نیست. و یک مورد دیگه که اینجا این وجود این اسپویلر در اینجا ایجاد می‌کنه نویز هست. در مورد نویز حالا من در توبو ماشین ها به شکل مخصوص چند تا ویدیو ضبط کردم، ولی یکی از معایب قرار دادن این پرده اینجا سرصدا است. البته در بحث ماشین مسابقه خب ما سرصدا که حتی ماشین مسابقه هم یک چنین ایرفویل اینجا دارد، این سرصدا مهم نیست چون ماشین داره با سرعت 300 کیلومتر بر ساعت حرکت میکنه، صدایی که موتوری که ایجاد میشه انقدر بلند هست که مهم نیست. ولی در ماشین های خودروهای شخصی که صدا مهم هست، مقالاتی هست که بررسی کردن که وجود این اسپویلر چند دسیبل صدا اضافه تر تولید خواهد کرد، که میتونید مراجعه کنید به اونها و ببینید بحث صدا چجوریست. خلاصه این بودی مثال اول کنم ازتون. فرض کنید ایرفویلی که اینجا قرار داده شده ناکا 2415 است. طبق اون ویدیویی که برای مورد نامگذاری ایرفویل ها ضبط کردم، یک ایرفول غیر متقارن هست که در زاویه حمله صفر هم نیروی لیفت ایجاد میکنه، مثل این چیزی که من کشیدم غیر متقارن هست. دو بودی فرض کردیم باشه، دو بودی یعنی که از اثرات گردابه های انتهای این ایرفول صرف نظر کردیم. در مورد گردابه های تریلینگ مورتیسز، گردابه هایی که در انتها ایجاد میشن و جریان هول این ایرفول ها رو سه بودی میکنن، باز من ویدیو جدایی واسهتون ضبط کردم، میتونید مراجعه کنید اون رو ببینید. ولی ما فرض میکنیم دو بودی باشه و گردابه های انتهای بال تشکیل نشده باشه، نیروی لیفتی که به عنوان طراح مد نظر من هست 300 پوند هست. یعنی میخوام یک نیروی معادل 300 پوند به سمت پایین به این و ماشین وارد بشه. حالا میتونید محاسبه کنید که این چند نیوتن هست، معادل وزن یک آدم چند کیلویست، و خود من انجام بدید. سرعت حرکت هم 200 mph هست. mph میشه مایل پر اور، که هر مایل حدود 1.6 کیلومتر هست. تقریبا 200 میشه حالا 300 خورده یک کیلومتر بر ساعت. یعنی ماشینی داریم که با 300 خورده یک کیلومتر بر ساعت داره حرکت میکنه، میخوام یک نیروی معادل 300 پوند به سمت پایین به این وارد بشه به خاطر وجود این ایرفویلی که ناکا 2415 در انتها وارد شده. فعلا فرض کنیم هم دو بودی باشه. اگر فرض کنیم سه بودی است، یک مقدار نیروی لیفتی که اینجا حساب کردید کمتر از این خواهد بود. یعنی اثرات سه بودی بودن، شما 300 خواستید، ببین 250 میده. در اینکه شما باید طراحیتون رو بر اساس 350 بکنید که 300 رو بهتون بده. اگه سه بودی فرض کنید یه مقدار میاره پایین تر. کورد لنگث یک فوت هست. کورد لنگث میشه فاصله نوکش با دومش. مراجعه کنید به اون ویدیو، من اینا رو کامل توضیح بدم اونجا. یک فوت میشه 300، یعنی یک چیز اینقدری تقریبا، یک ایرفویل با طول اینقدر و اسپنش هم 4 بی، یعنی اسپن 4 فوت، 4 فوت 1 خورده متر. یعنی یه ایرفویلی دارم با طول با عرض در حقیقت این فاصلهش تقریبا 30 سانته و طولش هم بوده بر کاغذ یا پهناش یا اسپنش 1.25 متره. تصور کن یه ماشین مسابقه 1.25 متر تقریبا اینقدر میشه دیگه، اینقدر طول اسپویلرتون هست و پهناش هم بطرش هم نزدیک 30 سانته است تقریبا.
خب از شما سوال کردید آلفا باید چقدر باشه، یعنی زاویه حمله ای که این باید اینجا کارخونه نصب بشه با چه زاویه حمله ای باید نصب بشه، که البته میتونه زاویه حمله متغیر باشه، شما یک سیستم کنترل داشته باشید حتی میتونه هوشمند باشه با توجه سرعت حرکت زاویه حمله رو عوض بکنه، اصلا بیاد پایین بره بالا، اصلا در سرعت های پایین هم نیازی به این ندارید، تو سرعت های پایین وجود این مضره، نه به خاطر ایجاد سر صدا، به خاطر اینکه با ایجاد اصطکاک میشه و ضربه درگ رو افزایش میده، فقط در سرعت های بالا هست که وجود این اسپویلر مفید هست و باعث پایداری ماشین میشه، به خاطر اینکه شما تو سرعت 100 کیلومتر بر ساعت از این ماشین 50 کیلومتر بر ساعت از این ماشین استفاده کنید چیزی جز ضرر براتون نداره، پس بهتره این حرکتش متعدد باشه، بیاد پایین بچسبه به ماشین در مواقعی که سرعت بیشتره بیاد بالا، خب اینه هزینه بره دیگه، طبعا ماشین های گران قیمت اینها رو دارن، و خب شما پرسیده چه زاویه حمله باید نصب بشه این تا اون نیرو رو ایجاد کنه، خب شما نیروی لیفت رو به شما داده 300 پوند، ضریب لیفت شما باید حساب کنید، ضریب لیفت طبق تعریف از نیروی لیفتی که داریم تقسیم بر 1/2 چگالی هوا در شرایط استاندارد 1 خورده‌ای، البته دقت کنید سیستمش انگلیسی است، باید چگالی رو در سیستم انگلیسی قرار بدید، سرعت مایل پر دقت کنید باز مایل پی اچ سیستم ثانویه است، هم ساعت رو باید تبدیل کنید به ثانیه، هم مایل رو باید تبدیل کنید به فوت، تبدیل واحداشو خودتون انجام میدید، سرعت به دست میاد، مساحت مشخصمون هم که حاصل ضرب کورد لنگث هست در اسپن که میشه 4 فوت مربع که مساحت مشخصه، سرعت و چگالی رو خودتون بذارید، اینو به این تقسیم کنید، ضریب لیفت شما حدود 73 صدم به دست میاد، پس این ایفولی که دارید شما در زاویه هم در با نیازمند یک نیروی لیفت 70 ضریب لیفت 73 صدمی است تا اون نیرویی که شما میخواید بهش اعمال بشود، خب من هر ایفولی یه منحنی مشخصه CL بر حسب آلفا داره، یعنی ضریب لیفتش در زوایای حمله مختلف ارائه شده، یه سیل ماکسیمومی داره که این سیل ماکسیموم خوب متغیر است، از اون به بعد استاد رخ میده، افت زدیم به لیفت داریم که اصلا من عمدن اینجور خاشون زدم اصلا میتونیم پاکش کنم، یعنی ما قسمت های نزولی منحنی رو دیگه نباید رسی کنیم چون اونجا اصلا یه استاد کرده، در قسمت صعودی هستیم، اگر سیل ماکسیموم شما از این چیزی که شما خواستید کمتر به دست اومد، مثلا شما 73 صدم میخواید سیل ماکسیمم 6 دهم بود، در اون صورت شما از این ایرفویل نمیتونید برای اون مقصدی که میخواید استفاده کنید، باید یه ایرفویل دیگه انتخاب کنید، ولی چون ایرفویل نامتوارن هست ایرفویل نامتوارن میتونن سیل ماکسیمم بالاتری دارن، به خاطر مثلا عرض میکنم این 9 دهم بوده شما 73 صدم میخواید برای مثال، خوشبختانه از میتونید از این استفاده کنید، با 73 صدم میرید محل تلاقی رو پیدا میکنید، میایید پایین، زاویه حمله مد نظر شما که توی این مثلا حدود 3 درجه هست به دست میاد، پس شما با زاویه حمله 3 درجه باید این رو نصب بکنید، پس این بطن شما باید با محور زاویه افقی با محور افق زاویه 3 درجه داشته باشه، هرچقدر که شما از این سیل ماکسیموم که آلفای استال هست فاصله بیشتری داشته باشید خیالتون راحت تره، چه بهتره که در زوایای حمله پایین تر بتونید این نیروی لیفت مد نظرتون رو بگیرید، اگر دیدید زاویه حمله تون خیلی بزرگتر اومد مثلا زاویه استال ممکنه 7 درجه باشه شما اینجایید بلاش 6 درجه خب این خطرناک، اگر 6 درجه باشه یه کوچولو زاویه حمله عوض بشه برید اون بر اون وقت نه تنها این نیرو به سمت پایین وارد نمیشه بلکه نیرو به سمت بالا وارد میشه و نه تنها به پایداری ماشین کمک نمی کنه بلکه ماشین رو از جاده میکنه، بلکه خطرناک و بعدم ما همیشه یک سیفتی مارجین داریم، ولی دیدید این آلفاتون خیلی نزدیک آلفای استاد شد بازم باید این بال نکا 24/15 رو عوض کنید، از یک ایفول دیگه استفاده کنید که خصوصیت استاد بهتری داشته باشه و در زوایای حمله پایین تر به شما همین نیروی لیفتی که مد نظرتون هست رو بده.